همگنان همزبانان آریا زنان و آریا مردان تاجیکیان ایران منش، درود و آفرینتان باد. این روزها در برابر بدرگی و بدسگالی جهانی سیاست با این حکومت‌ها و تمدن‌های عدتی و قلابی تاریخ دزد، آنان که شهروندی و شهریگری و دفتر و دیوان و کلک و کاغذ ما را به غارت برده‌اند و کلک‌ها یا انگشت‌های ما را شکستند، خموشی خودشکنی است و خودآزاری. هرچند راه و منش ما مهرآفرینی است، همانا راه و منش نیاگانمان، اما خموشی بسیار ما را به فراموشی می‌سپارد. گویا یک ریز و پی در پی باید در گوش این کولی و کوچی‌های تازه به دوران رسیده فرهنگ خوار باید خواند که از کجا آمده و بهر چه ساختند. پس از سازش و سرودش و پردایش واپسین مانا که خود با نام خجند زند با خویش گفتم، این حکومتیان و متولیان حکومتی شاید در جستجوی آخشیجی یا عنصری نایاب و گرانبها به نام وجدان برآیند و دست از یاوه‌گویی بردارند، اما شومبختانه آنان نابخردانه میخواهند با دستانی آلوده دریای بی‌ته و آبی فرهنگ و نام و منش تاجیکیان را آلوده کنند. فرناس و غافل از این که ویژگی تاجیکیانی این است که هر آلودگی و پلیدی در برابر نام و کنش و منش تاجیکی زدوده خواهد شد. سخنی کوتاه با دشمنان سرزمین آریانا، سر ز لاک شوم تقلید و تقیه برکشید. امروز روز عشا و راستی است، امروز روز عشا و راستی است و در این روزها کلکی برای تاریخ آینده آن سرزمین فرسایش می رود که رنگ و دوات درون این کلک یا قلم خون پاک آزاد زنان و آزاد مردان در این پرهون گردنده است و به هیچ روی نمی شود روی آن قیمت و بها گذاشت. این کلک یا این قلم کلک مهرآفرین است. تا خون قلم به زر ندادم تبعیدی این لجاجتم من. ما یک بار اما برای همیشه به نام مهر و خرد با پشتوانه مهرآفرینی به جای کینه و جنگ افروزی آن سرزمین سپند را از خواب ناخوشی برمیخیزانیم و دستانش را در دستان پگاه رهایش میگذاریم تا مردمی در چهارگوشه گیتی از این سیاست ها و جنایت ها حلانیده و آزاد گردد. بدینسان برافتد نسل تیغ و تیر و دشنه، دیگر خون از دماغ کس نریزد. چامه‌ای که میشنوید ناگفته هایی است که زمان گفتنشان سر رسیده است و این سخن دل میلیون ها آزاده تاجیکیان در جهان بوده و هست که برخی از آنان اکنون در میان ما نیستند. منم تاجیک میدانی چه می باشد چمین من. منم تاجیک میدانی چه می باشد چمین من. چه میدانی ز تاریخم، چه میدانی ز تاریخم، ز فرهنگ وزین من. منم تاجیک میدانی چه می باشد چمین من. چه میدانی ز تاریخم، ز فرهنگ وزین من. منم تاج خدیوان و کیانها و شهنشاهان. منم تاج خدیوان و کیانها و شهنشاهان. به ویر هر که ناگنجد چم ژرف شهین من. به تاجیکانه پیدا شد بن بنمایه مردم. به تاجیکانه پیدا شد بنمایه مردم. پرهون گردنده خزان و فرودین من. پس از پایان یخبندان بشد آغاز تاریخم. پس از پایان یخبندان بشد آغاز تاریخم. به چشم کولی و کوچی نیاید شهنشین من. به دانه سرخوش بیهوش
گپ تاجیکیم بنیوش. بدان ای سرخوش بیهوش، گپ تاجیکیم بنیوش. جهان کهنه و تازه بود زیر نگین من. منم آغاز و هم پایان، منم سردار هر دوران. مزن خود سنگ بدگوهر به فنجان زرین من. سرود آبشار و باد، نوای مرغک دلشاد، بود یک نغمه از نای زبان دلنشین من. سترگی های کوهستان، قشنگی های دشتستان، دلارایی عشقستان ز شور بافرین من. شدم نامی به مهر و داد، به آیین مندی و بنداد. کنون بیداد بیند داد دل اندوهگین من. مه و آستاره ها با من، مه و آستاره ها با من. گدار کهکشان از من. خود خورشید تاجیک است، خود خورشید تاجیک است. فروغ همنشین من. شدم سرچشمه دریا، شدم سرچشمه دریا. شکافم صخره و خارا، کرانها هم کر و لالند ز موج سهمگین من. اگر عشق و ادب دارم، اگر عشق و ادب دارم، مپنداری که تب دارم. ستیز و دژورشتی نیست در خوی هژین من. خرد با تاج می آید، ز تاج ما خرد زاید. سرافرازی و تاجیکی پی و پای و ستین من. اگر ما را بنشناسند مشتی بنده و برده، اگر ما را بنشناسند مشتی بنده و برده. به گوش کرزمان پیچد ژغند پرطنین من. منم تاجیک مانک نیک، منم تاجیک مانک نیک. اگر بهتان خوردم لیک، بود وجدان بیدار و عشا و مهر دین من. شنو یک بیت امروزی که او را فارسی گوید. چنان که بندها بگشاد بند راستین من. امام من، رسول من، خدای من، هوای من. همه بود و نبود من بود خاکم، زمین من. شنو یک بیت امروزی که او را فارسی گوید. چنان که بندها بگشاد بند راستین من. امام من، رسول من، خدای من، هوای من. همه بود و نبود من بود خاکم، زمین من. زمین من، زمین من، خدای من. خراسان است و شومان است، لرستان است و ختلان است. ایران نازنین من. سیاه و زرد و سرخ اسپید، سیاه و زرد و سرخ اسپید. چو جان خویشتن دانم، چنین مردم بودی زاید ز فرهنگ مهین من. به چشم من که تاجیکم، زنان پروردگارانند. به چشم من که تاجیکم، زنان پروردگارانند. چه گاه باستان من، چه بنیاد نوین من. منم فرمان آزادی، منم بنیاد آبادی. ز آزادی است آبادی به کیش مهربین من. جهان بینی ما عشق است، جهان بینی ما عشق است. نه جنگ و کشتن و مردن. جهان بینی ما عشق است، نه جنگ و کشتن و مردن. دلستان می کند هستی من مهرآفرین من. دلستان می کند هستی من مهرآفرین من. مهرمندتان مهریار مهرآفرین، امریکا، دسامبر 2013 ترسایی.